سلام، به سینمازیست خوش اومدین. یکی دیگه از ویدیوکست های نوروزی همراه امیر خضرایی منش با یک پیشنهاد فیلم که از طرف امیر بوده، فیلم کوپه شماره 6، یک فیلم اروپایی. تو این ویدیو قراره درباره این فیلم با امیر خضرایی منش گفتگو کنم. امیر جان سلام. سلام. خوشحالم که بازم پیشت هستم و امیدوارم که گپ خوبی داشته باشیم درباره کوپه شماره 6. مرسی از وقتت. من معرفی کنم فیلمو یا شما؟ تو معرفی بکن. بعد فیلم تقریبا میشه گفتش که یک درام عاشقانه است. درست میگم؟ بله. میشه درام عاشقانه به حساب آوردش. یک درام عاشقانه است در مورد زنی به اسم لارا که از فنلاند اومده روسیه به خاطر عشقی که به باستان شناسی داره. با یه خانمی آشنا شده به اسم ایرینا، تو آپارتمان اون ساکن شده. قرار این دوتا برای دیدن یک سری از سنگ‌نوشت‌ها برن یک جای خیلی سردسیر از روسیه، جای سردسیرتر از روسیه، برن قطب شمال در واقع، و اونجا اون در واقع سنگ‌نوشت‌ها رو ببینن. اما در لحظات آخر ایرینا منصرف میشه و این قرار تنهایی به این سفر بره و این سفر تبدیل میشه به یک جور سفر درونی برای این کاراکتر. با این مقدمه امیر جان اگه موافقی میتونیم بریم سراغ فیلم. آره ببین، حالا گفتیم که فیلم عاشقانه است. از یه جهت دیگه اینم زدم بگم فیلم فیلم فنلاندی روسیه. من اصلا کارگردانش هم نمیشناختم و همین الان اسمش یادم نمونده واقعا، ولی خیلی خودم دوست دارم این تجربه ها رو که یه فیلمایی که هیچی دربارشون نمیدونی یهو میبینی و اتفاقای خیلی جالبی ازشون در میاد. از این فیلمساز چیزی که یادمه، یک فیلم که بقیه خیلی احتمالاً میشناسه، باز اسم فیلمه یادم نیست ولی من بگم احتمالاً تو یادت میاد یا مخاطبا یادشون میاد، در مورد یه بوکسوریه، بهترین روز اون بوکسور است اسم فیلمه، که اونم فیلم خیلی جذابیه. جالب شد. خب من فکر کنم اونو ندیدم. فیلم از یه جهت دیگه یه جور فیلم جاده‌ایه، چون میدونید دیگه ما یه دسته که تو فیلم‌ها داریم این فیلم‌های جاده‌ای ان که یه سفری رو در بر میگیره و بعد خود اون کیفیت در جاده بودن جزو جذابیت‌های این فیلم هاست. حالا اینجا این فیلم قطاریه در واقع به جای جاده‌ای و خب خود این عنصر قطار به نظر من خیلی عنصر جذابیه. من یادم هست که چند سال پیش ما با علیرضا رسولی نژاد دوست عزیز من که فیلمساز هم هست، منتقد هم هست، فیلم‌های جالبی هم می‌سازه. بله آره، و آدم بسیار خوش سلیقه‌ایه. علیرضا همیشه میگفت این قطار یکی از سینمایی ترین موجودات اصلا خودش و خیلی چیزای جذابی میشه تو قطار در آورد. این فیلم هم خب یه بخش زیادیش تو قطار میگذره، یعنی ما اگر اون مقدمه و مؤخره فیلم رو بذاریم کنار، بدنه اصلی فیلم داره توی قطار میگذره، به خاطر اینکه اون سفری که این دختر میخواد بکنه یه سفر نسبتاً طولانیه و این با یه قطاریه که راه میافتن از مسکو راه میفته که بره به اون جایی که این سنگنگاره های خیلی باستانی و اینها قرار داره. اول که خود این سنگنگاره ها یه جور نمیدونم اگه بگیم یه جور مگافین مثلا، یه همچین چیزی هن دیگه، یعنی سفر اصلا به خاطر این شروع شده، کلی ماجرا رو به خاطر این داره متحمل میشه، ولی عملا ما میبینیم که در نهایت مسئله اصلی اصلا اینها نیست و ماجرای اصلی این همون چیزی که در همه این سفرها هست، اون چیزی که اصطلاحاً در شکل اسطوره‌ایش میگیم سفر قهرمان و این مراحلی که پشت سر میگذاره و تحولاتی که تجربه میکنه اینجا هم هست، ولی خیلی خیلی شخصی‌تر، جمع و جورتر، کوچیک‌تر. اصلا خبری از اون قهرمان اسطوره‌ای و با اون شمایل هایی که یه وقت انتظار داریم اصلا خبری از این چیزها نیست. خیلی خیلی جمع و جورتره، یه آدم خیلی ساده است، روابط خیلی ساده‌ایه. бокал за мою финскую подругу замечательную, которая завтра уезжает далеко-далеко, буквально на север, в Арктику. خب یک صحبت کردی در مورد این سفر قهرمان. حالا آره فیلمم اول توی یک آپارتمان با کلی آدم شروع میشه، بعد یهو محدود شدن این فضا به یک فضای کوپه که خیلی از فیلم
توی اون میگذره. برای مخاطبا بگم که ممکنه از اینجای این ویدیو به بعد ما اسپویل داشته باشیم، ولی سعی میکنیم هر جا که خطر جدی تر شد به شما یه هشداری بدیم که اگه خواستید اول فیلم رو ببینید بعد بیاید این ویدیو رو ببینید، در واقع چیزی از دست نداده باشید. از یک آپارتمان شروع میشه، بعد توی یک سفری که با این قطارت مثل که 3-4 شب طول میکشه، یعنی اینا یک شب که قطار همون توی یک شهری توقف میکنه، باز میرن 2 شب دیگه هم ما توی فیلم میبینیم تا اینا میرسن به یک جا. مقدمه و مؤخره ما توی قطار نیستیم ولی بقیه فیلم رو تو قطاریم و در آوردن همچین فیلمی طوری که ریتمش نیفته کار آسونی نیست. گویا فیلمم مال اون زمانیه که تازه جماهیر شوروی فرو پاشیده، درست میگم؟ یا حالا مثلا چند سال بعدترش احتمالاً. اون دوربین هندیکمه به نظر من شاخص‌ترین چیزی برای ما که دوربین هندیکم مال سالهای دهه 90 میلادی بود دیگه. تو دهه 70 ما هم کم کم اومده بود این دوربینای هندیکم. اتفاقا فکر کنم مثلا یکم نسل جدیدتر از ما شاید حتی تجربه از این هندیکم‌ها این شکلی هم دیگه در خاطرشون نباشه. آره که فوکوس هم خیلی دیر میکشید، الان تو تصویر هست فوکوس خیلی دیر خودش میکشه. آره و یه چیزی هم که هست، ببین جالبه که اون اول توی خونه اون دوست خانومش در مسکو که کلی هم مهمون و اینا هست، ولی همونجا هم یه جوری کارگردانی شده که ما تنهایی این دختر رو حس میکنیم. یعنی این انگار یه حالت گسیخته از اون جمعیت داره، نمیتونه تو دل اینها انگار حل بشه. یعنی شاید داره میخواد که مال اون جمع باشه ولی مال اون جمعه نیست عملاً. اینو از منم همچه حسی داشتم، ولی این به نظرت به چه عنصری برمیگرده؟ ببین این به نظر من به اینجایی برمیگرده که اون خیلی فضا روشنفکریه دیگه، فضای تیپیکال روشنفکریه. این آدم روشنفکر نیست، یعنی حتی همون قضیه باستان شناسی هم اونجا حرف میزنن، میگه که نه من باستان شناسی اینا نیست، دوست دارم برم ببینم. بعد یه مردی میگه که بله خب جالبه که آدم بره ببینه چون گذشته هاش وصل میشه و اینا. آره میگه گذشته یک توضیح برای حال ما هستن. آره. خب که بعد این خودش هم تو قطار وقتی این پسره که کسیه که همکوپه‌ای اینه و میشه شخصیت بعدی در فیلم که یه آدم خیلی عامیه، میگه خب برای چی پاشی بری اونجا اونا رو ببینی، این انگار خودش از خودش جوابی نداره بده و همون حرف اون مرده رو میگه و این بار انگار یه جعلی هم میکنه، میگه من دانشجوی باستان شناسی هستم. در حالی که در واقع نیست. خب و میشه حدس زد که اصلا این دیدن این سنگ نگاره ها شاید اصلا در اصل پیشنهاد اون دوسته بوده کلا و اینم فقط به خاطر همراهی با اون میخواسته بره. اگه با خودش میبود شاید اصلا نمیخواست بره مثلا این سنگ نگاره ها رو ببینه شخصا، از یه چیزی که از درون خودش اومده باشه. از اینجا بعد بچه‌ها من فکر می‌کنم یک اسپویل داشته باشیم چون من مشخصا میخوام راجع به مسائل داستانی صحبت بکنم. حتی تو قطار هم اون جایی که دوربین رو برداشته اون هموطنش و رفته، این شروع میکنه به شرح دادن جهان ایرینا. برای میگه من این جهان رو خیلی دوست داشتم، خیلی دلم میخواست قاطی این آدما بشم. و شروع فیلم ما اول میبینیم که این از یک دری، یک زنی وایستاده از یک دری میاد که بعد میفهمیم در توالت بوده اومده میره. همین حس این که نگاه نمیچسبه به این جمع و اینا دارن بازی این گفت مالکیه رو انجام میدن. بعد همین ایرینا دوست دخترش در واقع شروع میکنه به یک جمله رو میگه حالا بگه این کیه، بعد این یک جمله رو میگه، یک مرده میگه که اصلا درست اسم یارو بلد نیست تلفظ. میگه آنا آخماتوها شاعر معروف، میگه که خب این داره، حالا ما که نمیفهمیم تلفظ اشتباهه ولی اونشون خودشون روسن، میگه که تلفظش هم تازه این نیست اینه. آره این نمیتونه تو این جمع انگار حل بشه ولی معلوم شیدای این فضاهاست. وقتی با لوها، اون مرده اسمش لوها، وقتی اون ته اون واگن وایستادن و دارن بیرون تماشا میکنن، داغون بود رستوران قطار، این تنوع در حال و هوا رو با همون قطاره خیلی خوب داره بازنمایی میکنه برای تنوع حال و هوایی که این کاراکترها دارن. از این جنبه‌های فیلم من خیلی خوشم اومد. و ببین یه چیز دیگه هم که به اینها اضافه میشه، این در واقع پلاستیسیته این فیلمه. یعنی این یه
جنس تصویر چرک ساخته. اصلا ما با تصویر شارپ خیلی تر و تمیز سر و کار نداریم دیگه، یعنی عمدن یه جوری، حالا نمیدونم با لنزایی که بسته یا احیانا تو پست پروداکشن شاید، چون فیلمایی که ما امروز میبینیم خب فیلمای خیلی تر و تمیزترن به اصطلاح، عمدن اصلا خواسته که فیلمه یه خورده تصویرش چرک باشه. و بعد یه کار دیگه هم که کرده در کنار اینه که ما در این فیلم، یعنی نه خود این دختره یک دختر خیلی مثلا زیبای ویژه عجیب و غریبیه، نه پسره یه مرد مثلا خیلی جذابه، اصلا خیلی آدمای معمولی هن کاملا. و همینطور که تو گفتی اون وقت این، یعنی اینم میاد اضافه میشه به این ماجرای این قطاره و خب خود این قطار هم از این اصلا قطاره بوی نامیده در واقع. میدونی من چون یه چیزی هم یه وقتی همون زمان که فیلمو دیده بودم یادداشت کوتاهی دربارش نوشته بودم، خودم دوباره نگاه میکردم برای این بحثمون، یه اشاره که کردم اینه که این قطار، این واگونا از اون جنس واگوناییه که به خصوص ماها، یعنی ما دهه 60 ها اگر سفر رفتیم، من مثلا تهران مشهد رو زیاد سوار قطار شدم، این کوپه‌های از همین جنس بود. حالا الان یه قطارایی اومده مثلا شیک‌تر و تر و تمیزتره، ولی من خودم بچگی و نوجوانی و حتی جوانیم بیشترین سفر تهران مشهدم رو در یه همچین واگن‌هایی رفتم و برگشتم. یعنی مجموعه اینا خیلی همه با هم دیگه جفت و جور شده. اون جنس تصویری که میگم، خود این محیط این قطاره، اینا آدمای معمولی هن. در یه ناحیه‌ای از روسیه داریم حرکت میکنیم که زرق و برقی نداره، ولی خب یه سری کارهای خیلی جالب تونسته بکنه. اولا این داستانکاش خیلی به نظر من اندازه است. مثلا یه شخصیت فنلاندی که میاد وارد میشه، گیتاری، سفر بی‌نظیر اینا به خونه اون زن که حالا میتونیم حدس بزنیم شاید مادر بزرگ این پسر، به صراحت هم فکر کنم گفته نمیشه دیگه. و خب خیلی خونه جذابی اصلا خودش، اون خانوم خودش که اونجایی که میگه این توی سرشماری اگه موسرخا رو حساب کنیم جمعیت مثلا فلانجا از چیز بیشتر میشه. بعد این میگه این دخترم که موسرخ، میگه آره اینم داخل آدم داریم حساب میکنیم. میدونی یه چیزای این شکلی میسازه که اینا خیلی خیلی کوچیک کوچیک هی داره این رابطه رو یه زیر و بم بیشتری بهش میده. ببین یه چیزایی داشت اول تو ذوق من خورد، یعنی مسئله اعتماد زنه به این مرده. گفتم یعنی چی؟ چرا مردی که اینقدر اگریسیو اول مواجههشون خیلی مواجهه بدی بود دیگه، چرا حالا با این مرد شروع میکنه به حرف زدن؟ اما یکم جلو میره میبینیم مثلا این ویژگی این زن است، یعنی انگار توی روابطش دنبال ماجراجوییه. خب یعنی اونجا که اول گفتش که باشه میام، یعنی یه خورده سخت بود، رفت به اون دختر تلفن زد، تلفن رو جواب نداد، بعد گفت باشه باید میام. بعد عدم اعتماد رو نشون داد، ولی انگار از این فضای حول و ولا لذت میبره این آدم. خب برای همینه که از فنلاند پا شده اومده روسیه، همینا رو توضیح میده. بعد هم خونه اون خانم شده، آره هم خونه بعد اون شده، معشوقه هم شدن. دقیقاً. یعنی میخوام بگم که کم کم سوالای قبلی منو جواب داد که چرا. بعد یک جای جذاب فیلم، ببین برای من اینا وقتی اون زنه با دوتا بچه‌هاش میان تو قطار، اینا دوتا انقدر با اون احساس فاصله میکنن که دوتایی میرن تو رستوران. میرن تو رستوران، سر یک میز نمیشن، سر دوتا میز میشن، بعد باز با یه خانواده میان که اون مرده پا میشه میره. اینا رو خیلی دوست داشتنی به شکل عجیبی هم میره. آره از اون بالا میره میشینه و مرده یهو سپر دفاعیش میاد بالا، پا میشه میره. این در زمان حضور فنلاندی دوباره تکرار میشه. این میره تو خودش، اصلا با این دوتا هیچ کدوم حرف نمیزنه. اما وقتی با زنه هست انگار میگه که مثلا ما میگه ماشین از کجا، میگه من آشنا اینجا زیاد دارم. صبح که از خونه اون پیرزنه دارم میان، میگه میفهمی ماشین از کجا آورده. بعد یا میگه در مورد من قضاوت کردی، میگه تا الان من در چیزی که همین الان میبینم میتونم حرف بزنم. حالا میخوام بگم اینو بگم، یه جای جذابی میرسه که دوباره میرن تو رستوران قطار و قرار دیگه روبروی هم میشینن. بعد زن عذرخواهی میکنه،
اینجا رو من خیلی دوست داشتم. میگه ببخشید من انقدر عجیب بودم تا الان. آره. در برابر اون چیزی که ما اول فیلم فکر میکردیم که قراره باز یک مردی که عرصه رو بر زنان تنگ میکنه، حتی ممکنه اولش فکر کنه که الان ممکنه تجاوز کنه به این توی کوپه قطار، یا تو اون سفری که داره هی انتظاری از ما رو به تعلیق میندازه. بعد میبینیم که اصلا این دوره یک چیز عجیب غریبی با این مرد تجربه. و این که میگه این تعلیق، این خودش جالبه. من اینو همیشه خیلی دوست دارم که یه سری الگوهای کلاسیک رو تو میتونی بگیری ببری تو دل فضای خودت ولی همچنان به کار بگیری. این فضای این فیلم فضای اون جهان هالیوودی و اون تعلیق ها نیست، ولی این چون خیلی درست اتفاقا از اون گزینه هایی که اون سینما به ما میده استفاده میکنه تو دل فضایی که خودش میخواد. اون جایی هم که میگی دختر حاضر میشه که با این بره، یه نکته دیگه هم داره که جالبه. ببین این یه دور اومده رسیدن به سن پترزبورگ، رفته به دوست دخترش زنگ زده که برگرده، که اصلا میخواد برگرده دیگه، زده شده. یهو میفهمه که اون اصلا انگار براش مهم هم نیست، حتی انگار اصلا پرشو وا کرده. آره پرشو وا کرده اینها. یعنی این تماسی که اونجا میگیره و دیگه جواب نمیده، انگار یک مرحله از گسیختگی با اون آدم، یه نقطه عطفه و یه بخشی از پذیرفتنم اون توش نقش داره به نظر من. یعنی شاید اگه یه حالت عادی بود نمیرفت بازم، ولی اینجا که چیز شده انگار میگه که بذار برم حتی شاید یه جور تلافی هم ته ذهنش باشه که حالا که تو جواب ندادی من اصلا با این میرم چیز میکنم. اینجا خودخواهانه است، یعنی داره سوء استفاده انگار این از مرده میکنه، ولی خب تو سیر به یه برابری نسبت به همدیگه انگار میرسن این دوتا. آره. حالا برای من اونجا میدونید مشخصا جذاب میشه به خاطر اینکه وقتی این داره عذرخواهی میکنه، مردم با یک حالتی که من مثل تو رو زیاد دیدم انگار، میگه من بدتر از ایناشم دیدم، یعنی اشکال نداره. بعد باز هم اونجا برای من باز نمیشه قضیه. خب وقتی میرسن به اون مقصد و دوباره این میره مرده رو پیدا میکنه، با یک آشنایی زدایی فوق‌العاده من مواجه میشم. هیچی خوب نیست، هیچی. یعنی شرایط بیرونی به معنای واقعی افتضاحه. اینا به سختی رسیدن اینجا، برف، بوران، این سنگنگارها، انگار اون چیزی نیست که اصلا دیده نمیشه. اصلا دیده نمیشه. اون چیزی نیست که این انتظارشو میکشیده. و بعد وقتی برمیگردن اینا دارن با هم تفریح میکنن و این مجموعه رو در واقع داره میبره جلو. از یه جهاتی هم وقت شبیه چیز دیگه. منو از فیلمه یه جورایی یاد بیفور سانرایز و بیفور سانست لینکلیتر هم انداخت. منتها اونجا اگه قطار یه بهانه است که اینا اصلا بیان بیرون قطار و ادامه بدن، اینجا اتفاقا قطار لوکیشن اصلیه. و باز اونجا اگه ما با آدمای روشنفکر سر و کار داریم که کلی بحث روشنفکری دارن، اینجا اصلا روشنفکریه یه آریه‌ای، یه چیز آریه‌ای بوده همون اول که کلاً پس زده میشه و این جهان این دوتا رو میبره جلو. منتها در نهایت این فیلمیه که ما هر چقدر حرف بزنیم خیلی کم میتونیم بیانش کنیم. یعنی اون حس و چیزی که میخواد باید واقعا آدم بشینه تماشا کنه، اون حس سرمایی که میده، بعد اون گرمایی که اون عرق‌ها در واقع میده. و اون وقت حالا دیگه ما که خیلی وقت در اون مرحله ما بعد اسپویلی هستیم، اینجا هم من چون درباره مشخصا پایان فیلم میخوام حرف بزنم، بازی اشاره بکنم. به نظر من این پایان بندی بی‌نظیره که این دختره اون یادداشت پسره رو باز میکنه، نقاشی و اون چیزی که نوشته رو میبینه، بعد روش اونور میکنه، کم کم یک خنده‌ای میاد تا تبدیل اصلا به یه خنده میشه. این در یه سیری این اتفاق میفته که خیلی جذاب این کارو کرده و فیلم با این تموم میشه و بسته میشه. ببین این پایان بندی از این نظر برای من جذاب بود، از دل خود جهان این فیلم، بدون که چیزی چیدمانی باشه. زنه یک جای از لجش در واقع به جای میگه دوست دارم، تو فنلاندی چی میگه؟ این افیو رو میگه مثلا تو این مایه هایی که دهنت سرویس رو مثلا بهش میگه و اینو یاد میگیره. پایان که اون رو میفرسته ما نمیدونیم واقعا رابطه این دوتا واقعا لب همین مرز دوست دارم و افیو I love you and افیو
این واقعا بین این دوتاست و این برای من خیلی، یعنی اون خنده که پایان میگه همینه. و اتفاقی که تو این سفر درونی برای این دختره و پسره شاید میفته اینه که انگار دختره میزانی از وابستگیش کم میشه و پسرم که الفت هراسه، یعنی انگار میترسه از اینکه با کسی وارد رابطه بشه و فقط رابطه براش انگار سکسه که مثلا سریع تموم بشه و بره پی کارش. و تا به این البته جالبه که ولی خود همون سکس رو هم پس میزنه با این آره. یعنی انگار یه مرحله جدی‌تری شده براش که نمیخواد به اون مرحله برگرده. میخوام بگم که خیلی خوب با همین جمله واقعا، یعنی من اگه این جمله نبود به نظرم فیلم خیلی ناقص بود، اگه این دوباره این جمله رو نمیشنیدیم. که من وقتی اینو دیدم تو ذهنم خودم این مال کجا بود، دوباره رفتم گشتم پیداش کردم دیدم تو اولین صحبتاشون این حرف زده شده و اونجا تو مستی اینو به این گفته در حالی که داره چیز دیگه ای میگه و در پایان دوباره اون جمله رو که میبینیم همه چی معنادار میشه. و از این نظر من به نظرم یکی از چیزهایی که تو سینما همیشه ما ازش لذت بردیم، این که چیزها برن معانی همونن ها ولی معانی دیگه ای پیدا بکنن، آبستن مفاهیم جدیدتر میشن. و دوباره هم این که من یه اشاره هم قبلتر کردم که چطور از الگوهای کلاسیک تو میتونی در کار خودت با جهان خودت استفاده کنی. این که آقا یه چیزی اگه یه جایی میکاری تو فیلمنامه یه جایی ازش درست استفاده کن. دقیقا. این قشنگ مثال اینه که چجوری تو اینو یه چیزو چقدر ساده یه جایی کاشتی و بعد انتهای فیلم اینجوری اینو برداشت میکنی. میگم دوباره با یه فیلم کاملا کلاسیک 2 تا 4 تایی سر کار نداریم ولی داره از اون 2 تا 4 تاهای درستی که تو قواعد هست بسیار خوب استفاده میکنه. Ничего не надо. Почему нет? Ты никогда знаешь, как судьба сложится. من خیلی ممنونم بابت که این فیلم رو به من پیشنهاد دادی. امیدوارم که دوستان سینمازیست هم این فیلم رو ببینن و لذت ببرن. حالا اگر دوست داشتید قبل از اون جایی که گفتم اسپویله برید فیلم رو ببینید، هرچند اگر اونجا رفتید دیگه ولی فیلم لذتی که ما ازش میبریم خیلی لذت مربوط به قصه نیست، بیشتر این ساختن این فضاها. آره یه چیزی که تهنشین میشه تو آدم، یک چیزی که به قول روزها شما از خود سیوژتش لذت میبرین. فابیولا خیلی چیزی واسه گفتن نداره. همین از اون چیزاست که همونطور که امیر گفت لذت تام و تمامش فقط با تماشاشه، یعنی این چیزایی که ما گفتیم شاید توصیف اون تماشاست، خود اون اصلا نمیشه، خیلی فاصله داره. امین جان خیلی ممنونم بابت وقتی گذاشتی، بابت پیشنهاد جذابت. امیدوارم باز هم به من افتخار بدی و به سینمازیست بیای. خوشحالم که فیلم رو دوست داشتی. امیدوارم کسایی هم که این آیتم رو دارن میبینن برن ببینن و تهش به ما فوش ندن، لذت ببرن از فیلم و فکر میکنم که لذت میبرن. فیلم واقعا کوچیک دوست داشتنیه. آره خیلی ممنونم. اگر شما هم این محتوا رو دوست داشتید به بقیه پیشنهاد کنید. لایک و سابسکرایب شما به من کمک میکنه که با شتاب بیشتری کار بکنم. از این بابت ازتون ممنونم. تا آیتم بعد خداحافظ.